سلام، چطوری بچه ها؟ محمد شالی هستم. خیلی خوش اومدیم به جلسه 32 از پکیج آنریل انجین 5. بریم سراغ آموزش. قبلش لایک و کامنت و سابسکرایب چنل یادتون نره، چون واقعا باعث دلگرمی و انرژی من میشه. پس برو بریم. خب بچه ها، جلسه پیش در مورد یه بلوپرینت صحبت کردیم که همچین خروجی به ما داد و تونستیم کل این لندسکیپی که اینجا داریم و بیایم و در واقع بسازیم و درخت و نمیدونم چمن و سنگ و خیلی چیزهای دیگه با کیفیت خیلی بالا داشته باشیم. حالا توی این جلسه قرار در مورد این که بتونیم یکم بهتر بتونیم در واقع اون لندسکیپ رو مدیریت بکنیم. یعنی منظورم اینه که آبجکت هایی که حالا داریم و بتونیم بهتر ازش استفاده بکنیم. و اینکه حالا بچه کنترل ال رو بگیرید. من قبلش حالا یه خورشید گذاشتم، شما حالا میتونید تکون بدید اینو. مثلا یه دونه خورشید بذارید و حالا ابر و این چیزا راحت میتونید کنترل ال رو بگیرید. حالا جلسه پیش کامل توضیح دادم اینا رو دیگه، فقط من دارم میگم که داشته باشید. حالا میتونید ببینید چقدر خوب میتونیم ببینید اینجا رو یه خروجی خفن داشته باشیم. ببینید حالا نکته‌ای که هستش، من خورشید رو بذارید انتخاب بکنم که یکم اینتنسیتیش بالاست، یا بذارم موویبل، یا مثلا میذارم رو 6 یکم تاریک تر بشه. 5 هم خوبه. خب بریم بچه ها، این بلوپرینت به نظر من اصلا تغییرش ندید، چون خب خودش خیلی بهینه داره کار میکنه. اگر به عنوان مثال بخواید یه درخت و چیزهای دیگه به کار اضافه بکنید، یکم خب کارتون بیشتر میشه و به نظر من به عنوان مثال اگر یه ساختمون اینجا دارید، ببینید اگر یه ساختمونی به این صورت، بذار من گزینه بلوم رو اینجا خاموش کنم، اسمم روشنه. بلوم، بله روشن بود که الان بهتره. اون حالت میزد توی چشم یکم اذیت میکرد. اینو من فکر کنم میگه که یه ساختمونه. یه ویلای مثلا توی دل طبیعت، ارتفاعش هم میتونیم بیشتر. ببینید اگر شما مثلا این ویو مثلا اینجا میخواد رندر کنید، خب بچه ها سعی کنید، میذارم سایه‌اشو یکم کمتر کنم، سعی کنید الان این درختایی که وجود داره، سعی نکنید این درخت‌ها رو بیاید و در واقع بخواید مثلا باید تغییرش بدید، چون تغییر دادنش واقعا سخته، اذیت میکنه. موقعی که الان میخواید بیاید درخت اضافه کنید، لازم نیست کل همه اینجا رو درخت اضافه کنید، فقط اون لوکیشنی که لازمه و دیده میشه رو اضافه بکنید بهش، که به نظر من کارتون سبک‌تر میشه. حالا در کل میخوام در مورد همین صحبت بکنیم که چجوری میتونیم اون درخت‌ها رو بیایم اضافه بکنیم به صورت اتوماتیک، یعنی نیم اتوماتیک حدودا میشه، چون نمیتونیم حالا به صورت بلوپرینت وارد بکنیم، ولی خب مثل لومیون مثلا خیلی راحت‌تر میشه اونو بیایم و مدیریتش بکنیم. حالا بریم بچه‌ها داخل همین LSMی که وارد کردید یه سری خب درخت و این چیزا وجود داره. خب بذارید من داخل بیام اینجا LSM قسمت متریال و راک مثلا اینجا، حالا میتونید یه سری متریال اینجا هست، گرس هم اینجا هست. بذارید برم داخل مش، بریم اینجا درخت. ببینید الان اینجا درخت هست، ما اینو میتونیم بگیریم بیایم داخل کار. خب ببینید من درخت کامل برای ما اومد. خب حالا نکته ای که هستش، حالا مثلا چمن هم میخوایم اضافه بکنیم به کار. اوکی بچه‌ها، چمن الان اینجوری میتونیم اضافه بکنیم دیگه، همینجوری بگیریم دونه دونه بذاریم اینجا، ولی خب این کار واقعا
زمان میبره و اذیت کننده است و شما نمیتونید دونه دونه اینا رو بگیرید بذارید اینجا و دونه دونه بعد پاکش بکنید، اصلا واقعا آدم اذیت میشه. من بذارید بیایم اینجا یه صفحه فلت اینجا درست بکنم. یه صفحه فلت که کامل اینجا بهتون بگم که نکنید دقیقا همه چی داره واسه ما اتوماتیک شکل میگیره. و یه متریال مثلا اینو میدم به کار، بگه دارن اخطار میده، بعد این مثبت رو بزنم اولین گزینه اوکی، ببینید که حالا بتونم بر روش اول کلیک بکنم، انتخابش بکنم و بعد اینجا رو کلا میخوام اینجوری کنم که هرچی آبجکت درخت و بوته و این چیزا هست همه پاک بشه. پاک که نمیشه، میره این ور اون ور دیگه. اینجا رو انگار مثلا هیچی رشد نمیکنه، میبینی این سنگا اینا مشکل نداره. خب حالا یه قسمت اینجا داریم به نام فالیج. برای ما چی کار میکنه؟ روش کلیک میکنیم. بچه این فالیج در واقع همون کار اسکترینگ یا کاری که داخل نرم افزاری مثل لومیون، 3D Max و جاهای دیگه انجام میدن. مثلا ما الان اومدیم اینجا و یه دونه حالت چمن اینجا اضافه کردیم، همین چمنی یا این چمن زیاد جالب نیستش، اینو پاکش کنم نکن، یه دونه است. حالا میخوایم از این یه عالمه اینجا داشته باشیم، باید چیکار کنیم؟ فالیج رو میزنیم، میایم هم از اینجا میتونیم اد بکنیم هرچی آبجکت هست هم اینجا اینا میندازیم اینجا. خب الان تیکش زده شده، من خیلی راحت میتونم بیام و اینجا با این پینت که اینجا هستش نکنیم یا عالمه اینجا چمن بذارم. میبینید کنترل زد میزنم، حالا اینجا اون سایز براشمون رو میگه. الان این بنفشه هستش، نکنید بزرگتر شد، میبینید نکنید بیشتر تونستیم اون چمن رو بذاریم. کنترل زد میزنم، اینو کمترش میکنم، نکنید کوچیک‌تر شد، بذارم کمترش میکنم، نکنید اینقدر. اینجا دنسیتی شو ما میگه، اون میزان پرشدگی شو ما میگه مثلا اینقدر پر بشه، یا میتونیم کمش بکنیم که اصلا زیاد پر نشه، دونه دونه مثلا دور از هم بذاره. خب که به نظر من تاثیر میذاره توی کار. حالا همینو ببینید، اینو ببینید، همینو میخوایم نکنید اینجوری گذاشته، اینو میخوایم دونه دونه بذاریم، میتونیم این سینگل رو بزنیم اتوماتیک میره رو این یه دونه. الان دیگه نگه داریم و اتفاق نمیافته، قبلی نگه داشتیم همینجوری میریخت، الان بعد دونه دونه اینو بذاریم. اینم خیلی خوبه، خیلی کارمون رو سریع میکنه و خیلی راحت تر میتونیم به نتیجه برسیم. ببینید چقدر عالیه. حالا درخت‌ها رو سنگ و چیزهای دیگه نکنیم، بذارم الان یه دونه بذاریم باشه همینجوری. اینا مثلا اینجا یه دونه سنگ اضافه میکنم نکنیم. بچه‌ها یه نکته، هر کدوم از این بزنی یعنی تیک هر کدوم بزنی اونو برای شما میزنه. که الان 13 تا است نکنید، یه دونه میذارم میشه 14 تا. خب حالا اینو برمی‌دارم سنگ رو میزنم، سنگو میذاره اینجا، حالا نمیذاره. ببینم بچه‌ها سنگ به خاطر اون ابعادی که داره ما باید با این بذاریم. ببین این برای سایز رو کم میکنیم، دنسیشن کم کنیم. اگه اینجوری میکنم یه دونه اینجا تازه میذاره، اینجوری میکنم یه دونه اینجا میذاره. ببینید یه همچین چیزی. ولی خب چیز کوچیک مثلا بذارم این سنگر رو یه تست بکنم با سینگل، تیکش هم میزنم نکنید نمیذاره، تیک جفتشون رو میزنم و اینو میذاره، ولی اون یکی ها به خاطر فکر کنم اسکیلی که داره اینجا چون یکم این کوچیکه نمیذاره، بعد یکم اون پینتش بعد اینجوری بزرگتر باشه که بتونه حالا اینا رو ببینید به این صورت اینجا بذاره. این حالا یه چیز بود که باید رعایت بکنید. حالا من اینا رو برمیدارم، بذار یه دونه
یه دونه از این میارم، یه دونه از این. خب و تیکه اینم میزنم، اینم میزنم، اینم میزنم، پینت میکنم. نکنی الان من اینجا پینت کردم، حالا میاد از هر کدوم از همشون برای من میذاره. میبینید از همه اون چمنا برای من گذاشت. حالا اگر من بخوام پاک کنم اینا رو، یعنی بخوام نمیخوام الان چیزی اینجا باشه، اینو میزنم نکنید کامل همه رو پاک میکنه. حالا اگر یه دونه از این تیکا رو یکیشو بردارم اینو بزنم، چون این تیکه زده نشده پاک نمیکنه اونا رو. نکنید این دوتا رو پاک کرد که تیکه زده شده، ولی این که تیکه زده نشده رو پاک نکرد. الان نکنید اینو میزنم، نکنید اینو منو پاک میکنه. این خیلی خوبه که شما بتونید همچین چیزی داشته باشید و ازش استفاده بکنید. مثلا بذار یه چی بیارم که سنگاشم خیلی بزرگه. بذارید یه دونه از اینا میارم دیگه، با من لج کرده اونو نمیاره. اینو میارم و میتونیم یک کوچولو اسکیلش رو یه ذره بیشتر بکنیم. این دوتا رو من برمیدارم که راحت‌تر بازه کوچیک بشه. اینجوری میام اینجا تو فالیج، اینو من میندازم اینجا. اگه این بر ما بیاد که بچه من این گوگه رو اشتباهی سلکت کرده بودم. بذار من دوباره اینو بیارم. سلکتش اشتباه بود، من اینجا رو کلیک کرده بودم، بعد میومدم اینو کلیک میکردم. یه متریال هم دوست دارم بهش بدم که یه متریال، بریم اینجا یه متریال قرمز بهش بدم که فقط مشخص بشه که اصلا حالا قرمز نیست، این اشکال نداره. الان بهم میگه که آقا این قرمز نیست، که آقا این نمیدونم صورتیه فلانه، و اشکال نداره. همین رو من میدارم. خب این نیو متریالشه، اینم خودشه که حالا خب بچه هم مثل این که اون گویه کلا مشکل خورده بود. نمیدونم چرا آریل من یکم قاطی کرده کلا. اینو چند بار آوردم ولی اوکی بودش. من اینو از همینجا اینو گرفتم، بعدشو پیدا کردم و اومدم تو فالیج و اینو گوشم اینجا. خب الان نکنید تیکه این زده شده، تیکه اینم زده شد، تیکه اینم زده شد. الان من بزنم نکنید همشون رو با هم دیگه میذارم. اینو همینطور میبینید اون صورتی رنگی هم هنوز هست اینجا. حالا من تیکه اینو برمیدارم و پاکش میخوام بکنم. میبینید اونا رو حذف کرد، این موندش. حالا این تیکه رو برمیدارم، اینا رو حذف میکنم، اونا که داخلش هست اینم برمیدارم. میبینید کامل اونایی که میخواستم و برای من پاک کرد. حالا اینجا نکنید، الان دیگه اینو پاک میکنه. اون چمنایی که اضافه کردم و کامل پاک کرد و اینا موند. نمیتونیم خیلی حالا راحت پاک کنیم. حالا اینجا بچه‌ها یه گزینه هست که سلکت، میتونیم سلکت بکنیم حالا آبجکت ها رو که حالا سلکت آل میشه که هرچی اون آبجکت اون فالیج هست، یعنی اینو من بردارم دارم حالا من نمیخوام باشه، میزنه و سلکت میکنه. میبینید که حالا باز حالا میتونی اینا رو جاشو تغییر بدی. این یه دونه بچه به خاطر اینکه تو فالیج نیستش انتخاب نمیکنه. ببینید اینو دونه دونه سلکت میکنه. سلکتی که اینجاست دونه دونه، یعنی من اینو بزنم راحت میتونم دیلیتو بزنم و پاکش بکنم و خیلی راحت تر میشه ازش استفاده کرد. سلکت آل همش رو با هم دیگه انتخاب میکنه، این چیزی که هستش همه رو با هم دیگه انتخاب میکنه و میتونیم بزنیم و حالا با این روش پاکش بکنیم یا نه میتونیم حالا ریمووش کنیم. این
این پاک کردن با این پاک کردن بچه‌ها فرق میکنه. این حالت چی داره؟ این حالت دست جمعی پاک میکنه. این هم میتونه دونه دونه چیزایی که سلکت کردی و پاک بکنه و هم گروهی که سلکت کردی و پاک بکنه و فهم میکنه. اگه اینا اینجوری پاک میکنه، اینو من سلکت بکنم، اینا مثلا اینجوری الان پاک میکنه ولی سلکت ها میره. ببین الان من اینو سلکتش کردم، میام ریموو میزنم، همه رو پاک میکنه. خب و اینجا هم همینطور، یه دونه رو میزنم ریموو میکنم، یه دونه رو پاک میکنه برای شما، نمیاد همه رو پاک بکنه و میتونه تأثیری بذاره حالا توی پروژهاتون. اینم که حالا دیسلکت میکنه و بقیه چیز خیلی مهم نیست. این سینگل خیلی خوبه بچه‌ها، از این حتما استفاده بکنید. من بذار این بردارم، چمن بیارم به نظر من بهتره. دیگه اینم بردارم، اینجا خیلی بهتره. یه گزینه خیلی مهم داریم، خیلی خیلی مهم، به نام فیل. این فیل برای ما چیکار میکنه؟ میاد و به یه صفحه، مثلا یه صفحه اینجوری داریم اینجا، خب یه همچین صفحه‌ایه به این ابعاد. فکر کنید لندسکیپتون یه دونه باغچه دارید اینجوریه. حالا داخل این باغچه رو میخواد چمن پر بکنید، چه کاری انجام میدید؟ مثلا میایید پینت رو برمی‌دارید، اینو سلکت میکنید، یه دونه اینجوری میذارید حالا این وسط، حالا دنسیتیشو حالا بیشتر میکنید، سایزش کمتر، دنسیتی بیشتر. نکنید بچه‌ها اونقدر زیاد نمیگیره اینجا، بعد دونه بعضیش میفته پایین یا دونه دونه اینا رو پاک بکنید. این روش اصلا خوب نیست واسه اینکه بخوایم یه باغچه رو پر بکنیم. روش فیل واسه همینه، یعنی میاد میریزه داخل این حالا حوضی که حالا داریم، روش کلیک میکنیم، اون آبجکت هایی که میخوایم داخل این باشه رو کلیک میکنیم. حالا این چمن رو دوست دارم داخل این باشه، یه دونه کلیک میکنیم روش، میبینید فقط اینو گرفتش. حالا اگه میخوایم بیشتر باشه یه بار دیگه کلیک میکنیم، ببینید چقدر پرتر شد. یه دونه اینجا کلیک میکنیم، بازم پرتر شد. اینا رو چون من حتما تو پروژه استفاده خواهم کرد و دوباره اینا رو میگم، نگرانش نباشید. ببینید خیلی راحت الان ما اینجا یه دونه از این مکعبا روش میزنیم، ببینید کامل واسه ما اینو گرفت. یه موقع دستون نخوره بزنید رو لندسکیپ مثلا سیستم هنگ میکنه، مثلا اگه درخت باشه کلا هنگ میکنه سیستمتون. مثلا درخت رو من میارم، حالا من دیگه فیلو نمیزنم، مثلا سینگل تیکشو میزنم، یه درخت میزنم اینجا، یه درخت اینجا. میبینید خیلی راحت این کار واسه ما انجام داد. برای من خیلی حرکت جالبیه. بقیه گزینه ها بچه‌ها به درد میخوره ولی خب اونقدر زیاد نه. مثلا همین لسو میاد واسه ما به این حالتش، مثلا میاد فقط سلکتش میکنه، میبینید فقط میاد سلکت میکنه، اونایی که سلکت کردین تیک اینو بزنم اینا رو سلکتش میکنه که حالا شما میتونید بگیرید ریمووش کنید. و چیز دیگه ای نیست. این بچه‌ها خیلی مهمه واقعا. فالیج یکی از مهمترین بخشایی که واسه لندسکیپ استفاده میشه و میتونی در واقع بیایید تو پروژهاتون و سرعت پروژهاتون رو ببرید بالا و بتونید راحت‌تر باهاش کارتون رو جمع بکنید. اصلا به فکر این نباشید که مثلا بیایید درخت‌ها رو دونه دونه به کار اضافه بکنید. اصلا اینجوری نباشید دونه اینجوری اضافه کنید، اینجوری هستا، یعنی میشه اضافه کرده ولی خب هم زمان میبره هم اذیت کننده است و اینکه توی پروژه خیلی کوچیک میاد این کار انجام میدید. مثلا شما اینقدر چمن میخواید اضافه بکنید به یه دونه صفحه، اصلا اشتباهه. ببینید این حالت اتوماتیکش هم داره، باهاش حرکت میکنه. اصلا اشتباه شما بیاید مثلا این صفحه رو بگیرید دونه دونه روش چمن بذارید و این روشی که گفتم ازش استفاده بکنید و لذتش رو ببرید. و اینکه همین، چیز دیگه نمیمونه. بریم تا جلسه بعد. جلسه بعدم ایشالله یه جلسه فوق‌العاده خواهد بود و اینکه تمرین بکنید تا میتونید تمرین بکنید و تمریناتون واسه من بفرستید، من ببینم، داخل اینستاگرام بذارید، منو تگ بکنید که من پروژهاتون رو ببینم و
لذت ببرم. مرسی ازتون، مرسی که تا آخر آموزش با من بودید. لایک و کامنت و سابسکرایب چنل یادتون نره. فعلا خدا نگهدار.